رئیس جمهور رنجش برخی عناصر سیاسی را رفتاری کودکانه توصیف می‌کند. نشسته بودیم توی اتاق، یه بچه کوچولویی داریم، نوه منه. دیدم رفته رو بالکن داره لب بون راه میره که الان میخواد بیفته پایین. خیلی خطرناک بود. گفتم آوردن نصیحتش کردم، گفتم اینجور نرو میفتی، چی میشه، خون میشه، آمپول میخوری، هر چی از این چیزا گفتیم. نه اصرار داره بره. فشار زدیم، تهدیدش کردیم. دید ما جدی هستیم، اینقدر فکر کرد و رنجید، رفت از پیش من. رفته بود اون طرف، مادرشو پیدا کرده بود، گفته بود بیاد بریم، من میخوام به دکتر جاسبی رأی بدم. این چیزی که میخوام عرض بکنم، نه از این جهتی که بگم حالا اونایی که رأی دادن بچه هن، از جهت عاطفه رو میخوام عرض بکنم. یعنی بچه انسان هم وقتی که عصبانی میشه اینجور عکس العمل نشون میده. ما دوستان انقلابمون کسانی هستن مثل همینا با ما رابطه دارن، وقتی که چیزی از ما نمیپسندن یا میخوان رأی هم بدن، مسلمون هم هستن، متعهد هم هستن، میرن اینجوری رأی بدن. این که اشکالی نداره، ما نباید اصلا از این چیزا برنجیم.